داری ما رو میترسونی، اصلا جواب نمیده. پاشو بریم پیش عمو عامر. نمیتونیم. آخه چرا؟ من شکایت کردم ما. هیچ مدرک موثقی مبنی بر اینکه شما جنایت رو مرتکب شدین نیست. خبره با؟ انگار عمو تو بازداشت. آذرخش خانوم، آقا عامر رو لو داده. مامان جون حالت خوبه؟ عامر و مادرت لو داده. مظنون عامر اونال تا دادگاه بعد به زندان منتقل میشه. عامر ما نجاتت میدیم، نگران نباش. مراقب پسرم باش داداش. نمیتونی تصور کنی اگه مادر تو نبود چی میگفتم بهش. این بحران رو میشه به یه فرصت تبدیل کرد. عشقانه. بابا جون میگم وقتش رسید. عالی. تو چه جور آدمی هستی؟ من بچه تو رو نجات دادم، اما تو زندگی بچه‌مو سیاه کردی. امیدوارم تاوانش